در مؤسسه دولتی قصر جوانان به نام لایق شیرالی ملاقات رئیس شهر استراحشان با دانشجویانی که در مؤسسه‌های عالی و میانه کسبی مرکز ولایت تحصیل میکنند برگزار گردید. نخست به بیش از 100 نفر دانشجوی شهر که در دانشگاه‌های عالی مرکز ولایت تحصیل میکنند تحفه‌های مالی رئیس شهر سپرده شده از جوانان دعوت به عمل آورده شد که بهر آموختن علم‌های زمان معاصر تلاش نموده برای پیشرفت تاجیکستان صاحب استقلال سهم ارزنده خود را گذارند. ملاقات با دانشجویان مؤسسه‌های عالی و میانه کسبی تدبیر مهم برای هوسمندی بیشتر جوانان با آموزش و صاحب کسب گردیدن آنها، دعوت دانشجویان برای سهم گذاشتن در رشد ساحه‌های اجتماعی و اقتصادی و رشد و شکوفایی بیشتر تاجیکستان صاحب استقلال ارزیابی می‌گردد. ضمن سخنرانی‌ها از توجه پیوسته حکومت جمهوری تاجیکستان خاصه اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان نسبت به ساحه معارف و جوانان یادآور شده تاکید گردید که امروز برای تحصیل و رشد همه‌جانبه جوانان در مملکت شرایط مساعد فراهم آورده شده. جواباً به این جوانان با دانش‌های معاصر مسلح گردیده در آینده برای آبادی و پیشرفت دیار خود سهم ارزنده می‌گذارند. برگزاری آزمون‌های جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است، علم فروغ معرفت. تاجیکستان وطن عزیز من و دیگر آزمون‌هایی که با تشبث پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان راه اندازی گردیدند در رشد و تکمیل استعداد جوانان نقش مهم دارند. همساله خوانندگان و دانشجویان شهر استراحشان در این آزمون‌های سطح بلند فعالانه اشتراک نموده سزاوار جای‌های نمایان می‌گردند. با باوری گفته شد که زادگان شهر استراحشان با استفاده از امکانات موجوده همچون متخصصان ورزیده به کمال می‌رسند و به خلق و وطن صادقانه خدمت خواهند کرد. طبق اطلاع حالا در شهر استراحشان در ساحه‌های معارف و تندرستی، کشاورزی، صنعت و دیگر بخش‌های مهم احتیاج به متخصصان جوان زیاد بوده. از دانشجویان دعوت به عمل آورده شد تا دانشگاه و دانشکده‌ها را با بهای خوب و اعلی ختم نموده به زادگاه خود برگشته فعالیت نمایند. در زمان امروز که هر گونه خطر و تهدیدها از قبیل تروریسم و افراطگرایی، قاچاق مواد مخدر، آدمربایی و دیگر تهدیدهای فراملی تهدید می‌نمایند، از جوانان دعوت به عمل آورده شد با زیرکی و هوشیاری، چالاکی، وطن‌دوستی و خویشتن‌شناسی و آموزش عمیق علم‌های معاصر در حفظ دستاوردهای دوران صاحب استقلالی مملکت سهمگزار باشند. امروز ما جوانان شکرانه از آن می‌کنیم که در چنین کشوری صاحب استقلال زندگانی کرده ایستاده‌ایم و با تشبث‌های پیشوای ملتمان در آزمون المپیادهای جمهوری و بین‌المللی نیز اشتراک نموده ایستاده‌ایم و ما جوانان جواباً به این دستگیری‌های پیشوای معظم ملتمان وعده می‌دهیم که کشور و دولتی خود را در عرصه بین‌المللی معرف نموده در آینده متخصصی ورزیده سایه خویش می‌گردیم. در ادامه به مسئله جلب جوانان به خدمت حربی توجه مخصوص ظاهر گردیده تاکید شد که حمایت وطن قرض مقدس هر یک جوان بوده. جوانان باید با درک مسئولیت شهروندی، حس بلند وطن‌دوستی و افتخار از دولت و ملت به صف قواهای مسلح کشور سفربر گردند. دانشجویان با درک این مسئولیت ابراز نمودند که پس از ختم دانشگاه به صف قواهای مسلح پیوسته در حفظ مرز و بوم و حمایت دستاوردهای دوران صاحب استقلالی سهم می‌گذارند. زادگان شهر استراحشان برای توجه و غمخوری‌های پیوسته به اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان منتداری بیان نموده با درخواست و پیشنهادهای خود به رهبریت مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر استراحشان مراجعت نمودند.